در 26 نوامبر سال 1930 در روزنامه کانادایی The Meriden Daily Journal یک خبر نشر شده بود که عنوان آن بود قریه مرگ. این خبر در سراسر کانادا ترس را پخش کرده بود، به خاطر که یک قریه در کانادای شمالی در یک شب از روی زمین ناپدید شد. یک بار دیگر به کانال ما خوش آمدید. دوستان، در کانادای شمالی در یک منطقه دور افتاده یک جای به نام انجکونی لیک یک قبیله به نام اسکیمو زندگی میکرد. در اینجا حدود 100 الی 150 نفر زندگی میکردند که از این دریاچه ماهیگیری میکردند و زندگی خود را به پیش میبردند. این منطقه کانادا است که در صدها هزار کیلومتر مربع در حدود 1000 نفر زندگی میکنند و دلیل آن آب و هوای سرد این منطقه است. در این منطقه در کنار صید ماهی شکار حیوانات دیگر نیز صورت میگیرد و به همین خاطر شکاری های زیاد به اینجا می آیند. این یکی از روزهای سرد نوامبر 1930 بود که یک شکاری به نام جو لیبل در این منطقه برای شکار آمده بود. او آنقدر در شکار مصروف شد که یادش رفت چی وقت شام شد. او یک چیز در ذهن داشت که شب را در کنار قبیله اسکیمو بگذراند. این قبیله به خاطر مهمان نوازی از بیگانه ها خیلی مشهور بودند. لذا جو لیبل وسایل خود را بست و به سوی اسکیمو در حرکت شد. این یک شب مهتابی بود، اما تا دوردست ها خاموشی مطلق بود. نه کدام کسی دیده می شد و نه هم آوازش شنیده می شد. او فقط صدای قدم های خود را می شنید. در حالی که جو چندین بار با چنین شرایط برخورده بود، اما این بار چیز غیر نرمال بود. هر بار که او به نزدیک قبیله می رسید صدای سگ ها را می شنید که مربوط قبیله اسکیمو می شدند. اما این بار در نزدیکی های این قبیله خاموشی مطلق بود. زمانی که جو این احساس را کرد، او تندتر قدم برداشت. او فکر کرد که مردم قریه شاید خواب باشند و یا هم جای رفتن. او از دور خیمه های قبیله را می دید که از بین آن دود هم می برآمد. هر قدر نزدیک می شد باز هم صدای نمی شنید. زمانی که جو داخل قبیله شد، متوجه شد که اینجا نه کدام انسان است و نه کدام حیوان. برای جو چیز حیران کننده این بود که از بعض خیمه ها دود می برآمد که نشانی زندگی بود و به یکی از خیمه ها رفت، اما دید که کسی در داخل آن نیست و همین قسم همه خیمه ها بودند. شاید جو این منطقه را نادیده گرفته از آن می رفت، اما یک چیزی بود که جو را پریشان ساخت. در بعضی از خیمه ها دیگ بالای آتش قرار داشت، اما غذای داخل آن کاملا سوخته بود. به این معنی که کسی برای شب غذا پخته بود اما خورده نتوانستند. تا این حد که زنان قبیله کالاهایی را که برای دوخت زیر دست داشتند، آن هم به همان قسم که در سوزن تار انداخته شده بود موجود بودند. قسم معلوم می شد که مردم قبیله یک دفعی جای رفتن، اما کجا رفتن؟ جو به تلاشی قریه پرداخت و متوجه شد که سگ‌های قریه که ریسمان به گردن داشتند از گرسنگی زیاد مردند، در حالی که پیشروی سگ‌ها غذا هم مانده شده بود، اما کسی نبود که غذا را برایشان بدهد. او متوجه یک قبر در یک بخش قبیله شد که نظر به بررسی وقت زیادی از کندن آن نمی شد. همه این چیزها را دیده جو لیبل ترسیده و پریشانتر شد. او در تاریکی شب همه منظره را دید و خیلی ترسیده بود. مردم این قبیله اگر جای می رفتن سگ‌های خود را نیز با خود می بردن. اما این اتفاقات را دیده قسم معلوم می شد که اینجا یک چیز عجیب اتفاق افتاده است. اتفاق افتاده است که مردم را مجبور به ترک عاجل قریه کردند. قسم مجبور شدند که سگ، خانه، کالا و حتی آتش خانه را نیز روشن مانده رفتند. جو همه این چیزها را دیده برداشت کرده نتوانست و به زودترین فرصت به نزدیکترین دفتر تلگراف رفت. اگر تا حال چینل ما را سابسکرایب نکردید، لطف نموده سابسکرایب کنید و ویدیو را هم لایک نمایید. او با پلیس حفاظت از جنگل ها تماس گرفت و تمام چشمدید خود را برایشان گفت. زمانی که پلیس به منطقه رسید، چیزی که جو لیبل گفته بود همش حقیقت داشت. پلیس شک کرد یک کس بالای این قبیله حمله کرده و همگی را کشته است. اما اگر این قسم می بود، در یک جای از قریه باید نشانه خون و یا هم تخریب خیمه ها می بود که نبود. پلیس به سرعت برای جستجوی قبیله یک عملیات جستجو را شروع کرد. در این عملیات یک سرنخ پیدا شد که شاید جو هم متوجه آن نشده بود. تمام قریه پر از برف بود، اما در آن برف ها هیچ رد پای وجود نداشت. فقط یک رد پای موجود بود که آن هم از جو لیبل بود.
یعنی اگر در این قریه کسی بغیر از جو نیامده و نرفته باشد، پس مردم این قریه کجا شدند؟ بر روی دریاچه نیز برف موجود بود و کشتی های مردم قبیله نیز در آن موجود بودند. به خاطر که در این آب و هوای سرد صید ماهی صورت نمی گرفت، به همین دلیل کشتی ها را بر روی زمین کشیده و پارک کرده بودند. اگر مردم قریه آب بازی کرده رفته باشند و یا هم کسی آنها را کشته باشد و به دریاچه انداخته باشند، باید یک قسمت از برف بالای دریاچه تخریب شده باشد، اما این قسم نشده بود. پلیس دریافت که مردم این قبیله 8 روز پیش از آمدن جو به قریه گم شده‌اند، به خاطر که سگ‌ها در 1-2 روز از گشنگی نمی میرند و دود بالای خیمه ها نشانی این بود که از رفتنشان مدت زیاد نمی شود، چون دود این چوب ها تا مدت زیاد پس از خاموش شدن آتش می براید. پلیس ها سوالات زیاد داشتند که هیچ جواب برای آنها نداشتند. بعد از گذشت چندین ماه تلاش جستجو، پلیس جستجو را متوقف کرد و بالای این قضیه تاپه حل نشده را زدند. و با گذشت زمان مردم نیز آن را فراموش کردند. بعد از گذشت 50 سال در سال 1984 دو نویسنده به نامهای راجر بور و نیجل بلندل یک مقاله در رابطه این اتفاق نوشتند و کوشش کردند تمام این اتفاق را با موجودات فضایی ارتباط دهند. آنها گفتند زمانی که ما به جستجوی منطقه رفتیم، در نزدیکی دریاچه یک شکاری به همراه 2 پسرش را دیدیم. آنها گفتند که در بالای این دریاچه اشیای روشن را در شکل‌های مختلف در حال پرواز به طرف منطقه دیدند که در آن قبیله اسکیمو زندگی می‌کردند. این را موضوع قرار داده این تئوری را ارائه دادند که شاید او شب در آن منطقه موجودات فضایی آمده باشند و تمام مردم قبیله را با خود بردند. برای این موضوع که آیا موجودات فضایی حمله کردند یا خیر، این دو نویسنده هیچ ثبوت موثق نداشتند. به همین دلیل زیادتر مردم به این تئوری اهمیت نداده و آن را رد کردند. بعد از این مردم قصه های مختلفی را در مورد گم شدن قبیله اسکیمو پخش کردند، اما واقعیت این است که با گذشت نزدیک به 100 سال هیچ جواب برای این سوال ارائه نشد که مردم منطقه اینجیکونی کجا گم شده و رفتند و چه بلای سرشان آمد. غایب شدن قبیله اسکیمو تا به امروز یک راز باقی مانده است. امید است که ویدیوهای چینل باورکو مورد پسندتان قرار بگیرد. برای حمایت از ما چینل ما را سابسکرایب کنید و با دوستان خود شریک سازید.